سلام دوستان، به کانال طراحی صنعتی با سالیدورک خیلی خوش اومدید. من توی این کانال فیلم های آموزشی نرم افزار سالیدورک رو منتشر میکنم. اگر از این سبک ویدیوها خوشتون میاد و دوست دارید که اون رو دنبال کنید، حتما دکمه سابسکرایب کانال ما رو بزنید و زنگوله بغلش رو هم فعال کنید تا در صورتی که ویدیوی جدیدی منتشر کردیم به شما از طریق نوتیفیکیشن اطلاع داده بشه. توی این ویدیو در ادامه ویدیوهای قبلی در سری ویدیوهای مدل سازی قطعات ترمز دیسکی-پنوماتیکی میخوام یک قطعه دیگر رو براتون مدل سازی بکنم. در واقع این قطعه کوپلینگ اون مجموعه ترمز هست، یعنی این کوپلینگ به یک جای دیگه متصل میشه که در حال حرکت هست و زمانی که نیاز به ترمز هست مابقی اجزای این مجموعه که همون ترمز باشه عمل میکنه و ترمز انجام میشه و نیروی ترمز از طریق این کوپلینگ به اون قطعه متناظر یا قطعه روبروش منتقل میشه. من این قطعه رو میخوام از طریق کشیدن نیمه اسکچ این کوپلینگ و اجرای دستور ریولو براتون مدل سازی بکنم.
اگر ویدیوهای ما رو دوست دارید ولی هنوز عضو کانال ما نشدید، لطفاً دکمه سابسکرایب رو بزنید و اگر مطلبی راجع به پست ها دارید زیر اونها برامون کامنت بذارید.